Little Penguin gets the hiccups. پنگوئن کوچولو سکسکش میگیره. سلام. خیلی خوشحالم که شما رو میبینم. فرانکلین به من گفته بود که شما میایین. من دارم فکر میکنم که شاید شما بتونین به من کمک کنین. همینجور که میبینین من سکسکم گرفته. سکسکه منو واقعا کلافه کرده. نمیدونم شما چند تا پنگوئن میشناسین، ولی میشه یادتون باشه که به پنگوئنا هیچ وقت چیلی ندین بخورن، چون که اونا سکسکشون میگیره. هر کاری میکنم این سکسکم تموم نمیشه. فردریک به من گفتش که روی سرم وایستم، ولی تاثیر نداشت. چستر به من گفتش که برعکس آب بخورم، ولی اونم تاثیر نداشت. آلبرتو به من گفتش که هم سر و ته وایستم هم برعکس آب بخورم، اونم تاثیر نکرد. ولی فرانکلین یه فکر جدید داشت. اون به من گفتش که اگر بترسی سکسکت تموم میشه. ولی من اصلا دوست ندارم بترسم، برای همین میشه خیلی آروم منو بترسونی؟ چشامو میبندم تا 3 میشمرم، شما منو بترسون. 1 2 3 بو. میشه یه کمی بلندتر؟ اون کار نکرد. یه بار دیگه. 1 2 3 بو. یه کمی ترسید. بازم کار نکرد. کار نمیکنه، تأثیری نداره. این دفعه داد بزن، ولی نه خیلی بلند. 1 2 3 نه. فرانکلین چی کار کردی؟ تو به من گفتی وایستا اینجا تا بترسی. من وایستادم تو نیومدی، بعدم اومدی من انداختی توی آب. حالا تمام پرام خیس شد. مامانم اصلا خوشحال نمیشه، تازه پرامو شسته بود. سکسکم قطع شد. یی، سکسکم قطع شد. فرانکی بیا بریم جشن بگیریم و یه دونه تاکوی تند و خوشمزه با هم بخوریم. اوه نه، دوباره سکسکش شروع شد.